اجلاس رهبران العراقیه، استراتژی مرحله جدید پس از خروج نیروهای آمریکایی، 29 نوامبر 2011، 8 آذر ماه 90. العراقیه خواستار لغو ضرب العجل دولت عراق در مورد قرارگاه اشرف و راه کارهای مسالمت آمیز طبق معاهدات بین المللی و مشخصاً کنوانسیون 4 ژنو و کنوانسیون پناهندگان است. العراقیه از تلاش کمیساریای عالی حقوق پناهندگان برای دیدار با اعضای سازمان مجاهدین خلق در اشرف و شروع کار کمیساریا حمایت می کند. فراخوان العراقیه به حفظ جان ساکنان اشرف، حفاظت از آنها تحت سرپرستی و نظارت ملل متحد و توقف کلیه اقدامات سرکوبگرانه علیه قرارگاه اشرف. به گزارش رسانه‌های عراقی، رهبران العراقیه لیست برنده انتخابات عراق شب گذشته در اجلاس العراقیه استراتژی مرحله جدید بعد از خروج نیروهای آمریکایی را مورد بحث قرار دادند. در این اجلاس که با حضور عیاد اللاوی رهبر العراقیه، طارق هاشمی معاون رئیس جمهور، اسامه نجیفی رئیس مجلس، صالح مطلق معاون نخست وزیر و رهبر جنبش ملی عراق، ظافر الانی دبیر کل تجمع آینده عراق، سلمان جمیلی رئیس فراکسیون پارلمانی العراقیه، عدنان جنابی و حسین شعلان از رهبران العراقیه و سخنگویان آن میسون عدملوجی و حیدر ملا تشکیل شد، تحولات جدید این کشور در موضوعات داخلی و خارجی مورد بررسی قرار گرفت. ظافر الانی به خبرگزاری ملی عراق گفت رهبران العراقیه استراتژی جدیدی را برای مقابله با وضعیت بعد از خروج نیروهای آمریکایی در سطح دولت، پارلمان و مردم و همچنین در رابطه با تحولات اوضاع در صحنه عربی طراحی کردند. ظافر الانی افزود العراقیه با بررسی وضعیت امنیتی از ادامه هدف قرار گرفتن لیست العراقیه و رهبران و کادرهای آن که نمونه آخر آن هدف قرار گرفتن دیروز اسامه النجیفی بود، احساس نگرانی می کند و دولت مالکی را مسئول این وضعیت می داند. ظافر الانی خاطر نشان کرد لیست العراقیه موضوع استان صلاح الدین را بررسی کرد و همبستگی خود را با مردم این استان اعلام کرد. العراقیه همچنین همبستگی خود را با مردم استانهای مختلف این کشور که از طریق موج دستگیری‌ها یا ریشه‌کنی‌های سیاسی و یا کمبود بودجه احساس ظلم و سرکوب می‌کنند اعلام کرد. موضوع ایالت‌ها نه تنها یک گزینه مردمی بلکه امری است که به مردم و همه پرسی عمومی مربوط می‌شود. در همین رابطه العراقیه حمایت خود را از قانون اختیارات شورای استانها اعلام می کند و نسبت به رشد دیکتاتوری و سلطه‌جویی نوپا در عراق هشدار می دهد. العراقیه خواستار لغو ضرب العجل دولت عراق در قبال ساکنان قرارگاه اشرف می باشد و راه کارهای مسالمت آمیز در انطباق با معاهدات بین المللی و مشخصاً کنوانسیون 4 ژنو و کنوانسیون پناهندگان را مورد تایید قرار می دهد. العراقیه قویاً از تلاش کمیساریای عالی پناهندگان برای دیدار با اعضای سازمان مجاهدین خلق در اشرف و شروع کار کمیساریا حمایت می‌کند. کمیساریا باید از وضعیت ساکنان اشرف و از انتخاب آزادانه آنها اطلاع پیدا کند تا در هر کشوری که می‌خواهند، اعم از اتحادیه اروپا یا غیر از آن، اقامت کنند. دکتر ظافر الانی پیرامون مباحث اجلاس العراقیه تاکید کرد العراقیه هیچ گونه اقدامات سرکوبگرانه علیه قرارگاه اشرف را نمی‌پذیرد و به حفظ جان ساکنان اشرف
تا زمان خروجشان از این قرارگاه و بر عهده گرفتن مسئولیت حفاظت آنها از سوی سازمان ملل متحد عاری از هر گونه تجاوزی به حقوقشان فرا می‌خواند.